قرائت قرآن و گردش سنگ آسیا. حضرت زهرا سلام الله علیها در تاریخ صدر اسلام از جایگاه ویژه و بسیار مهمی برخوردار بودند. اعترافات بسیاری بزرگان دین اهم از اهل سنت و تشیع گواهی این موضوع است. روایات و بیان معجزاتشان در منابع هر دو جانب همواره گویای این حقیقت بوده است. یکی از معجزه های آن حضرت گردش سنگ آسیاب بوده است. این ویدیو در شبکه‌های پاکستانی و عربی منتشر شده و خواستم با شما نیز شریک سازم. چرخیدن آسیاب برای حضرت زهرا. روایت است که رسول خدا صلی الله علیه و آله سلمان را که خداوند از او راضی باشد برای حاجت به منزل فاطمه سلام الله علیها فرستاد. سلمان میگوید جلوی درب حضرت فاطمه لحظه ای استادم تا اینکه سلام کردم. در این هنگام شنیدم که فاطمه سلام الله علیها در میان خانه قرآن میخواند و سنگ آسیاب به خودی خودش میچرخد. هیچ انیس و همراهی هم نزد حضرت زهرا سلام الله علیها نبودند که سنگ آسیاب را بچرخاند. سلمان میگوید به محضر رسول الله بازگشتم و عرض داشتم ای پیامبر خدا، واقعه بزرگی را دیدم. حضرت فرمودند منتظرم، بگو آنچه را شنیدی و دیدی. سلمان گفت جلوی درب خانه دختر شما ایستادم و سلام کردم. در این هنگام شنیدم که فاطمه در میان خانه قرآن میخواند و سنگ آسیاب به خودی خودش میچرخید. هیچ انیس و همراهی هم نزد حضرت زهرا نبود. سلمان میگوید در این هنگام رسول خدا لبخند زدن و فرمودن ای سلمان، خداوند قلب و جوارح و تمام وجود دخترم فاطمه را مملو از ایمان نموده. دخترم خواست خلوت کند تا به اطاعت خداوند بپردازد. خداوند ملکی را به نام رفائیل و در روایت دیگر ملکی به نام رحمت را مأمور نمود که برای دخترم سنگ آسیاب بچرخاند. بنابراین خداوند مؤمنه دنیا و آخرت فاطمه را کفایت نمود. این هم یک روایتی بود که میلیون ها بار بازدید داشته است. خواستم با شما نیز شریک سازم. شما نیز می توانید نظراتتان را با ما شریک سازید. خدایا رو نگهدارتان.